همه بالا دالست که 6 در روی دالز زیر دروازه قرض پرید. انواری ها چیزی که ظرف و مرف بود در روی خانه همه قمقه شد، کلش توده شد، شیشه نماند کدام. برآمدیم همین دختره که من پایش برآمدم بالا چیز غلطت بالا چوب و قلوخ. بچه ما زبانش گرفت. میگم بچه‌م کلمه را خوان خیر است، کلمه تا خوان. حالا میکنه هیچ دیگه گپی زده نمیتونه. قریه ملا صدی ما فعلا شاید 200-300 فامیل باشیم. از 200-300 فامیل ما یگان 20 فامیل گفتن نمیتونم، دیگهش کلومش دمین است. از خود ما هم 100-80-50 زیادترش نه، زیاد است، از 50 به بالاست. دم زلزله میخواستم گفتم از پنجره خدا پایین بندازم که شما یک دفعه سرم زد که اصلا یک قسم زیاد خونم ضایع کردیم. مادر میگه برای اینکه اشتکار گرفته، برای اینکه زلزله شد. تا که مادرش میخواسته ما گواره میگه مشتاق داخل گواره بود، گواره آواز میکنه میمونه بیرون میبره میگه که 2 منزل چاپه میشه، بیچاره میگه شهید میشه. اولادای ما که مادرش کلش همیشه زیره که خاک بود. کلش همونجا هفت دیده بود. یک بیادرم در اون زیر خانه مونده بود اونجا. تقریبا هیچ درکش نبود که صدایش می آمد و 5 صدا میکردم، یک صدا به دلپوری ما میگفت و دانش پود میگرفت که باش خاک در گلونش نره. عروستان که فوت کرد چند تا اولاد؟ 4 ماه حامله بود. 10 ماه عروسیش میشه. در میگیرم لباساش پرداش کلیش اون کندی بوده. امی تشناب که تو میت که زنش گرفت اشتکایش امی تو خدا قلاش کرد بالا می سنگ و قلوخ. ما تا نپرتاب مافتم که زینه میمانم می پرتاب خدا. خب بعد همین ما که جمع شد برادرزاده و اون اولی بود اونا رو هم کشیدیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مانده نباشین، خستام نباشین. امروز رقمی که در جریان هستین زلزله شدید که بخشای از سمت شمال تکان داد و مرکزش هم ولسوالی خلم گفته شد. بدون شک همه ما شما را نگران ساخت. جگرخون شدیم، شهید دادیم، زخمی داریم و هنوز هم در شفاخانه ها هستن و می لحظه که شما گزارش ما را بیننده هستین. دعا بکنین که بخیر زود خوب شوند. به هر حال ما به سلسله گزارشاتی که از مزار شریف تهیه کردم، از بخشای ولسوالی خلم تهیه کردم، در پهلوی از این توزیع کمک های بنیاد خیریه بیات را به تصویر کشیدیم که من تشکر میکنم از دکتر صاحب احسان الله بیات، رئیس عمومی بنیاد خیریه بیات که همیشه در چنین حالات در فکر وطندارای خود بوده و همیشه کمکشان کرده. در پهلوی از تمام تاجرای ما و از وطندارای ما که همیشه کمک میکنن در چنین حالات، خداوند اجر نصیبشان بکنه. به هر حال من اینمی لحظه در ولسوالی خلم ولایت سمنگان قرار دارم. یک قسمت به خاطر مخواستم گزارش خود شروع بکنم که اینی منطقه ها را که میبینین یا اینی قریه ها را که میبینین در اینجا، هر قریه از خود یک نام داره، اما اینی قریه را که من اینجا ایستاده هستم، این قریه به نام قریه ملا سعدی یاد میشه که بیشترین وطندارای ما یا بیشترین کسایی که خانه هایشان تخریب شده متضرر شدن دمی قریه است. من خواستم که یک بار دیگه بیایم صدایشان شوم، در غمشان شریک باشم، برای زخمی هایشان دعا بکنیم که انشالله بخیر خوب شوند و دیگه ای که قرار است امروز یک بار دیگه بنیاد خیریه بیات کمک های خود را در اینجا توضیح بکنه. ای که این کمک ها چی است باز
در گزارش میشه که شما بیننده باشین. در گزارش قبلی هم گفتم خیر است که از دست ما چیزی ساخته نیست، اما کوشش میکنیم صدای وطندارای ما باشیم تا ای که بیشتر برشان کمک شود. به هر حال یک جای ما شما میریم و ای که از او شب که زلزله شد تا به حال چه کمک های صورت گرفته، چه کمک های نیاز است، باید به تصویر بکشیم، با کسایی که بیشتر متضرر شدن صحبت بکنیم که به چی نیازمند هستند. بیاییم که بریم. تشکر از اینکه با ما هستین. در کنار ما مولوی صاحب عبدالقادر حامد، ولسوال صاحب ولسوالی خلم. ما تشکری میکنم از اینکه اینا اینجا تشریف آوردن و در کنار مردمشان هستن. میفهم که در این شب روز جنجالای شما هم زیاد است و چیزی که رضای الله بوده خیر باشه. هرچند دمی تهیه همین گزارش ها که ما آمدیم واقعا بیننده های ما هم خیلی ناراحت شدن، ما هم ناراحت شدیم، ولی چیزی که رضای الله بوده. بازم تشکر از اینکه برای ما وقت دادین ولسوال صاحب. بیاییم از این شروع بکنیم که در مجموع در ولسوالی خلم همین قریه هایی که مربوطش میشه چند قریه از زیادتر مردم ما شهید دادن، زخمی دارن؟ تشکر از اینکه ما را به برنامه گرفتین و در برنامه تان شریک کردین. قسمی که به همگان معلوم است و با شما خوبتر معلوم است که زلزله شب دوشنبه خیلی زلزله هولناک بوده و قسمت‌های از شهر ولسوالی خلم تکان داده و قسمت‌های دیگه ولایات دیگه. مرکز زلزله گفته شده که در ولسوالی خلم است. متاسفانه بگیم که در ولسوالی خلم تقریبا 5 قریه را ما زیاد چه داریم که مردم آسیب دیدن. در آسیب دیده ها خو ولسوالی خودم کل جاش آسیب دیده، خصوصا 5 قریه زیاد آسیب دیده. تقریبا در 5 قریه 200 بالاتر از 200 فامیل یا خانه کاملا چپه شده که آسیب کلی دیده. تقریبا بالاتر از 2000 خانه آسیب نیمه کلی، آسیب جزئی، یعنی قابل سکونت نیست. خلاصه مردم خیلی آسیب پذیر شدن. تشکر. در مجموع چقدر زخمی شده وطندارا در چند قریه و دیگه ای که چقدر شهید دادن؟ بله، مردمی که فعلا که دمی قریه که ما شما قرار داریم، قریه گذر مولا سعدی یا مولا کریم، دمی گذر تقریبا ما در بسته خلم 9 نفر شهید داریم و 3 نفر شهید دمی گذر داریم. آمار رسمی که از صحت با ما رسیده، آمار زخمی ولسوالی خلم تقریبا 60 نفر است. 60 نفر است که هموطنان ما اینجا زخمی شدن و قربانی دادن. بسیار زیاد تشکر. من تشکر میکنم از تمام مردم ما، از تمام تاجرای ما که واقعا در روزهای بعد و در روزهایی که حوادث طبیعی اتفاق میفته احساس دارن، حس مردم دوستی دارن، حس وطن دوستی دارن، مردمشان کمک میکنن. تا به حال چه کمک های صورت گرفته در هماهنگی با شما؟ بله، با هماهنگی ما الحمدلله مسئولین اماراتی هم اینجا حضور پیدا کردن، والد صاحبا دیگه بنیادهای خیریه، مؤسسات اینا آمدن. خصوصا یاد بکنیم از بنیاد بیات که با ما واقعا روزهای اول با ما همکار بودن. روز اول اینا مواد غذاییشون با ما رسیدن، دستگیری کردن و خیر ببیند تمام همکارا و تمام بنیادا و تمام تجارای ما خیر ببینند به اینکه احساس وطن داشتی و ایمانیشان که بود اینجا روز اول با ما خدا رساندن. آنچه که دست داشتهشان بود اینا همکاری کردن و وعده کمک باز هم دادن. الحمدلله روز به روز کمک ها زیاد شده، آمده رئیس هر روز ما شاهد ای هستیم که در ولسوالی خلم کمک های مؤسسات خیریه، بنیادهای خیریه را ما اینجا توزیع داریم. بسیار تشکر. کمک های بنیاد خیریه بیات تا به حال چقدر قابل قبول بوده و صحبت کردین همراهشان که دیگه هم باید کمک بکنن چگونه؟ بنیاد بیات کمک های غذایی روز اول، روزی که زلزله وقوع پیدا کرده بود
که مردم ها به خانمان بودن، پریشان بودن. امروز اول کمک غذایشان رسید و مردم از اینا زیاد خرسند بودن و خیلی تشکر کردم و بازم ما سپاسگزاری میکنیم برای که روز اول مرا هم دردی کردن و هم دستی کردن و فعلا تقریبا 100 پای خیمه و اینا آوردن و باز هم از بنیاد باید، از ریاست بنیاد، اداره بنیاد باید ما خواهشی را داریم که از توجهشان ولسوالی خلم فراموش نکنند. بسیار زیاد تشکر. من حیث ولسوالی خلم برای مردم ما، برای کسایی که وستوانشان میشه، برای کسایی که همیشه کمک کردن، کمک میکنن، چی گفتنی دارین؟ ما به تمام تاجرای خود و به تمام خیرین خود صدا میزنیم و مسئولین اماراتی، مقامات اماراتی و بزرگای ما خیر ببینن که هر کدامشان به نوبه خود آمدن، خبرم گرفتن و خصوصا بزرگ ما مولا صاحب عبدالغنی برادر هم حضور پیدا کردن، آمدن در ولایت سمنگان از مردم دیدن کردن. دیگه باز هم تقاضا مندیم که دیگه توجهشان در ولسوالی خلم باشه، چون که مردم ما خیلی آسیب دیدن و زمستان هم پیش رو هست که اینا به اینا کمک شود. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. بسیار تشکر. همراه کاکایم قصه کردم، راستی که جگرخونم شدیم. هر قدر که دمی گزارش ها کوشش میکنم که خوبتر بتانم موضوع رو براتان برسانم و خوبتر گپ بزنم، اما گاهی وقت زبان ما یاری نمیکنه که بتانیم این موضوع رو درست برسانیم. به هر حال کمی و کاسی رو ببخشین. خیر بینید. یک دست دبته چون بیشتر کامرا روشن نبود. خیر بینید. قصه کردیم واقعا جگر خود شدیم. خیر. همه نامتا بود؟ نامم امین جان. کاکا امین جان گل. اول خو چیزی که رضای الله بوده. بشک. خیر بینید. ما رو پروردگار هست کرده امون است میکنه. بله. انشالله که بخیر گذاشته باشه. بخیر گذشت. مگه می تو یک کاری شد که یک بجه شب بود، کسی از این قضیه خبر نبود، هیچ چیزی نبود. یک بجه شب بود، ما خودم همی تو یک از جایم تو خوردم که میدو اشتکا خواب بودم. همی یک دفعه دیدم که برادر همی شقرس و یک چونگس کرد. شقرس و دیگه همی کل چیزا بسته در روی خانه چاپه شد. همی فرش خانه همی تو خیز میکرد. من خیستم میده دختره کم خیست، گفت که آقا، ما گفتم بچه صبر کن، ما گفتم نخیز که میغلطه، گرفتم دستش، اردوی ما غلطیدیم. دروازه قلفک بود، ایره گفتم دیگه غلطیدیم. دروازه قلفک بود، آل دو لکه میکنیم قلفک دروازه راست کردن میتونیم. اما سر خانه که بود اون دیگه برادر تو یک چیز بود. ما گفتم مامی دختره کم در بغلم گرفتم دیگه. ما میجا ما گفتم بیا، خانه دو منزله بود، زیر میمد. یک دفعه بود که برادر دروازه باز نشد، ما که همینجا چون که در بغلم همینجا استاد بودم، همین یک دفعه برادر همین بالا دالز که شش در روی دالز زیر دروازه قرض پرید. انواری ها چیزی که ظرف و مرف بود در روی خانه اینم قمقه شد، کلش توده شد، شیشه نماند کدام. برآمدیم همین دختره که من پایش برآمدم بالا، چیز غلطید بالا چوب قلوخ. بچه ما زبانش گرفت. میگم بچه‌م کلمه را خوان، خیر است کلمه تا خوان. حالا میکنه هیچ دیگه گپی زده نمیتونه. خدای پاک اون روز در سرش مسلمان نبیره. ما از خدای پاک امیدم نداشتیم که در این رقم نه در کمکش و نه در دیگه در این چیز احتیاج هم خوب بود. روزگاری ما هم خوب بودی، تو کدام چیز هم نیستیم. نه که حالی خدا آمرده شخصا ما مثلا دستی لگم زندگی ما جور کردن نمیتونم. بس یعنی کلش رفت. کلش رفته. نمیگه بردن شام میکنم سر یک خدا انمه قکت که خداوند متعال ما را گرفت از این خانه بیرون کشید. این انمه خودت با دختره کت بودی؟ با دختره کم بچه‌مون بیادرم بالا خواب بود. اون دالیست که تو می دازو نتونست امی تشناب تو می تشناب که تو می که زنش گرفت اشتکایش امی تو خدا قلاش کرد بالا می سنگ و قلوخ. ما تا نپرتاب مافتم که زینه میمانم، نه پرتاب خدا. خب بعد هم ما که جمع شد برادر زاده و اون اولی بود، اون هم کشیدیم، کلیش کشیدیم دیگه. بعد این زلزله که اگر یک ثانیه دیگه دمی حالت میشد، یک ثانیه
فکر کو که تا می روز هم کسی نه جنازه را گور کرده میتونست نه کسی از زیر خاک کشیده میتونست. یعنی همون یک ثانیه باعث شد که حداقل یک تعداد خانه جور بانه و یک تعداد دیگه حیات بانه زنده عمرش در دنیا زیاد شد. انمی یک دوام ثانیه میکرد دیگه. اگه یک ثانیه دیگه میکرد هیچ چیزی نمیمون. این منطقه هیچ چیزی نشده. این منطقه رو ببین اینا رو زلزله خراب نکرد. ولی تو گفت که ما درون این منطقه را نگرفته. تنانمون درون نمیتو گرفته رفته. تنمون تنگی برادر سنگ آمد و بعد از زلزله هم گوش ما قواس میکرد دیگه. امیت یک رقم چه بودیم شوک دیدیم. امی حالی هم از پیش نظر ما صحنه خیستن غلطیدن شیشه انواری خانه فرش خیزدن لینا جرتا زدن هیچ از فکرم نمیره دم پیش نظرم است. بعد می کوه غراس میکرد یعنی یک ساعت دو ساعت دیگه هم کوه غراس میکرد سنگ میمد از کوه اونجا تو میده بسته. با ما اول گرفتیم ما آمدیم که بسیار چپک زنی و داد زنی و با خود جمع شدیم قومی خانیم برو اینا بکش و بکش و اینا برادر اینا پرسانکو اونا پرسانکو یک اینجا دو دختره که در زیر خانه یک 17 ساله شد 18 ساله شد نخوری بود اونیش هم در زیر خانه مونده و داد میزنه کسی نیست برادر. ما رفتیم میره برادر یک کاری کرده پس کردیم آباد کشیدیم یکیش که یکیش جان بخت سپارید و یکیش حال فعلا در شفاخانه است. خداوند مغفرت کنه کسی که زخمی شفای عاجل بود. اون مسجد بود که نو آرسی یک سیمه طفلم در بندش داشت. اونم دیگه رفت پشت کارش هم مسافر فلکشم در بند و در بندش رفت خسته. دیگه برادر یک پیچ سفید دیگه بود دیگه بچه‌ها که گریخت این مسکین در خانه آمد سر چپه شد اون جای به جای شد. اون ساعت به هر حال ده کشید. خیر باشه. چند سال از در این منطقه زندگی میکنید؟ ما از پدر تو دیگه یادم نمیاد که چندین سال از بابا و اجدادم میگه. با حال از بابا و اجداد که میشه زندگی کردی. بله. این رقم یک زلزله شده بود. این تو یک 50 سال پیش ما خورد بودیم دیگه یاد ما نمیاد میگه شده بود که یک طرف بنگیچه میگه تنگی تاش قرغان زلزله شد خراب شد. موترای اوپل اون وقت میگفتند هم چند موتر اوپل در میدان تنگی گرفته بود. اون وقت خانه که بود این تو گمزی و لایی و تزری و رقمی بود زیاد شش. ما همین موی سفیدای قدیم قصه میکنه همون زلزله را دیدایی میگه که این زلزله میگه 20 چند ماسون زیاد بود مگم چون که مردم امارات ها را نو جور کرده و خانه نو است بازم یک مردم وقت داد که برآمد. اگر در این زلزله در اون سابق در 50 سال پیش میشد به نام کسی نمیموند. بخیر باشی بسیار زنده زیاد باشی. تشکر شکر که جور است خیر بینی آرام باشی. والا چیزی که تقدیر است چیزی که فیصله کرده باشه. بخیر باشی چه خدمت کنیم ما با عزت باشی چاش بسیار زیاد تشکر. خدا راست ما یا نه میفهم هر صبح که مسائل تو میکنه خدا کمتر نکنه. پیش از بولانی فروش میری 50 روپیه میتی بولانی میخوری. قربان سر فکر ما همین خانه ما کلگی تو را با خدا میگه این چی رقم اما این تو موتور بالا با عزت باشی. خدا کمت نکنه. با همین خاطر همین دوست داشتن ها و هموطن هستیم مسلمان هستیم افغان هستیم. از رویت چنات ما تو همین پرسال کردیم که اکاول قربان سر. چاش اگه کتی ما خوش بخیر میشه. باشی. بسیار تشکر. بخیر باشی. خب اول به من این نامتان رو بگید. اسم من شکرالله است. از ولسوالی خلم هستم. از قریه مولا سعدی هستم. خب یعنی اینمی قریه. بله. نماینده هم هستی؟ نه نماینده من نیستیم. در نام نماینده ما عبدالرحیم هستم. ما یک رئیسی که فعلا که همین کلانتری ما بعضی خانه را سربه کردن کمکایشان دم گدام آمده سه دوره گرفتن دو دوره گرفتن. من نماینده فعلا هستم که 40-50 نفره من لیستش دارم که ما همکار هستن از یار ما باید ما گفتیم که یا گفته که حق ما را گرفته بده. خب خیر باشه انشالله که بخیر گذشته. انشالله بخیر گذشته. اینمی که میبینید سری کلی مردم است زیادترش همین تنگی است. مولا سلطان است و دیگه مولا سعدی است دیگه بازم دیگه جایرم زیادتر خساراتش هست دیگه در اکثر کل مردم است. از ما مردم است که خانه ما قابل زندگی نیست باید دوباره پاک شود ما در بیرون زندگی میکنیم. اکثری مردم اون نفرایی که مواد از گدام گرفته
دیگه خانه‌شان 20% است 10% است میتونن که هیئت بفرستن ما خانه اونا را نشان بدیم. خانه‌ای که 100% است ما 2 زخمی را هم دادیم. خانه اونا تا هنوز از کدام نه خیمه گرفته شده نه هیچ چیز گرفته نشده. فعلا ما هستیم این همسایه‌های ما یعنی قوم مولا سعدی از 100% 20%ش گرفته 80%ش نگرفته. این گپ خودتی است که نمی توزیع امی سیستم شفاف نیست ولی از سیستم توضیحات ما کلانتر ما صحیح کار نکرده. قوم خودش گرفته از قوم خودش استفاده کرده. میتونه که هیئت بفرستیم ما خانه امنا رو برای شما نشان بدیم. در قانون ما ایتونه میگم برای خود ما بده نه برای مردم و در قوم ما بده. هیچ برای ما نده. تا به حال امی خودت چقدر کمک گرفتی؟ ما کمک فقط دین روز از دفتر اینمی مکتبی که نو از در زمین دفتری که چی بود اسمش میره خب ایلال احمد ما گرفتیم دیگه بس خلاص هیچ چیزی هم نگرفتیم. از کمک های بنیاد بیات تا به حال چی گرفتین شما؟ اینمی دین روز یک خیمه داد یک چند دانه کمپل داد از اونم از دفتر ایلال احمد ما گرفتیم دیگه ما از هیچ چیزی نگرفتیم. حالی که بنیاد خیریه بیات یعنی خب تمام تاجرای ما خیر ببینن مردم ما خیر ببینن تمام نهادهایی که کمک میکنم من تشکری میکنم. خیمه هایی را که مثلا آوردن این چقدر میتونه حال شما را کمک بکنه؟ ولی در خودتان معلوم است که باید کلانتری ما که تو هنوز کلانتری صحیح درست نکرده برای قوم ما. نه خودت بگو نماینده را یک طرف خودت بگو می خیمه چقدر میتونه شما را کمک بکنه؟ ببینیم که دیگه این مردم اقتصادی اولش زندگی خانه است. یک خانه باید زیاد از دهی نمیشه که در یک خلطنان جور شوه در یک خیمه جور شوه همیشه نمیشه درش هم زمستان است. یعنی برای فعلا کمک های اولیه که این مثلا خیمه است مواد غذایی است که بنیاد خیریه بیات در چندین ولسوالی یک سراپوش باشه که اینم خیمه داده شوه دومش پول بده دیگه مواد خوراکه بده دیگه پوشاک بده دیگه کمپل و چیزا را برای مردم برسانه از مواد خوراکش مکمل باشه. یعنی مردم دمی چیزا نیاز دارن. بسیار زیاد تشکر. حالا خب خیر اگر از خودت فیصدی کمتر تخریب شده باشه برای یک تعداد من فکر میکنم که می خیمه هم برای فعلا خوب است. اما درست است که بعداً باید با سر از این فکر شود که کمک بیشتر صورت بگیره چی از طرف بنیاد خیریه بیات چی از طرف سایر نهادها که خانه‌ای که 100% یا 80% خب 80% که بگویم خب 100% چیزی نمیمونه دیگه همون 100% است که یعنی یک چیز خانه و کاشانه جور شده که مردم همین شما مردم پس به زندگی عادی از قریه مولا سعدی ما فعلا شاید 200 300 فامیل باشیم. از 200 300 فامیل ما یگان 20 فامیل گفتن میتونم دیگهش کلومش زمین است. از خود ما هم 100 80 50 زیادترش نه زیاد است از 50 با بالاست دیگه 20% 30% که بعد صدای مردم بر آمدن در ورسپالی رفتن اونجا شکایت کردن در ورسپال صاحب ما یک پروژه دادیم در ما لیسای مردم دادیم کسایی که نگرفتن از همین این چه خیریه. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین سلامت باشین که شما آمدین در پرسان ما. خداوند خیرتان بده. ما به می خاطر آمدیم که حداقل صدای شما باشیم که هر کس سهم خود بیای ادا بکنه هر نهاد خیریه که است بیای سهم خود ادا بکنه تا که یک مشکل وطندار محل شود چیزی که رضای الله بوده. تشکر. یا حقدار است این مردمی که صداش بلند میشه حتما حقدار است بازم هیئت میتونه که کنترل ما وظیفه ما صدای شما را برسونیم. سلامت باشین موفق باشین. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. خداوند خیرتان بده. بیا رشاد جان کم پیشتر بیا. آقای حجت الله نوری کسی که مسئولیت توزیع کمک های بنیاد بیات را به عهده داره. بسیار زیاد تشکر. خوب است. صحت شما خوب است. خیر هستین سلامت باشین خدا کنه خسته نشده باشین با عزت باشین. 2-3 روز از همراه ما شما هم سرگردان هستین. خواهش میکنم. وظیفه ما است هر کدام ما باید که وظیفه خود انجام بدیم سهم خود ادا بکنیم تا ای که مردم ما یک چیز حداقل یک چیز بتونیم دستیاری پیش بکنیم کمک شوند که یک چیز صدایشان برسه که بیشتر از این کمک. واقعا اینجا که خانه‌ای که تخریب شده بسیار زیاد است دیگه ای تو مشکل است یک نهاد به تمام از اینا رسیدگی بکنه اما هدف ما همی است که تا حد توان مردم ما را تنها نگذاریم در این روزهای دشوار در کنارشان باشیم با اون قدر که میتونیم به اون اندازه‌ای که واسه توان ما میرسه برشان کمک بکنیم. تشکر. نوری صاحب به سلسله کمک‌های بنیاد خیریه بیات که شما در چندین ولسوالی داشتین از قبیل مواد غذایی موارد دیگر و از یک طرف که امروز خیمه ها را آوردین با چه تعداد خیمه را شما تصمیم گرفتین که بیارین در این قریه مولا سعدی
توضیح بکنید. امروز با ادامه کمک های بشردوستانه که ما داشتیم در روزهای قبلی، ما به تعداد 100 خیمه به ولسوالی های خلم و فیروز نخشیر تخصیص دادیم. ما این خیمه ها را به هماهنگی با نهادهای محلی که واقعا از پیششان تشکری میکنم، از خود ولسوال صاحب، شاروال صاحب، دیگر رئیس حوادث ولایت سمنگان که اینا همهشان امروز هم در اینجا حضور دارند، در ولسوالی خلم که امروز صبح هم امرایشان ما دیدار داشتیم. اینها تماما ساحه را بررسی کردن و خانه هایی که 100% و یا 80% تخریب شده اینا را تثبیت کردن و لیستش امرای ما شریک ساختن و ما هم عملا خود ما آمدیم فعلا در ساحه هستیم. هم خانه هایی که واقعا تخریب شده دیگه بر از اونا همین کمک های خود برشان توزیع میکنیم. امروز 100 عدد خیمه در نظر داریم که 85 خیمه از این به ولسوالی خلم توزیع میشه و 15 دانه از این هم به ولسوالی فیروز نخشیر ان شاء الله توزیع میکنیم. بسیار زیاد تشکر. یک تعداده و بیادر ما بیشتر در اینجا امرای مصاحبه کردن، کم ناراضی به نظر می رسیدن از شفاف بودن همین توزیع کمک ها. به قسم بگویم که یعنی مسئله اونمو شناخت بازی و اینا در وطن ما خب از گذشته ها همی گپ بوده دیگه، از این نمیتونیم چنپوشی هم بکنیم. منتها خداوند انصاف بده، یک تعداد داره که در این تو یک شرایط دیگه اگه کل چیز به خود ببینه آدم، من فکر میکنم که در نمیشه دیگه باز خود ما ملامت هستیم و هم مرتکب گناه شدیم. بله واقعا ما هم تا حد امکان کوشش میکنیم که همین پروسه شفاف باشه و همین کمک هایی که هموطنان عزیز ما چی از داخل کشور چی از خارج کشور دیگه کمک های خود ارسال میکنن باید به مستحق ترین نفر باید برسه و کوشش نهایی ما همی از به خاطر همین موضوع هم ما امروز شخصا همراه خود ولسوال صاحب هم خانه هایی که واقعا تخریب شده دیدن کردیم و شما شاید تصویر برداری کرده باشین یا نکرده باشین، بعد از این میریم میبینیم و کوشش میکنیم که همین خیمه ها به 100% مستحقین برسه. هدف اصلی ما اینمی است دیگه، بعد از اینش میگذاریم به وجدان هموطنان عزیز ما که اونام باید در یک حالت باید یکی دیگه خدا باید درک بکنن. خیر باشه. کمک های شما ادامه داره به این شکل؟ پلان های بعدی را فعلا میگن یا هنوز تا فعلا با همراه تیمتان صحبت نکردین که چه کمک هایی؟ امروز خب ما به می توزیع مصروف هستیم. ان شاء الله ما بعد از هر توزیع یک جلسه داشته می باشیم همراه بزرگای خود که ان شاء الله حتما درباره از این بعداً شما را در جریان خواهد گذاشتیم. تشکر. تشکر. چند خیمه را که شما در اینجا میبینین، این خیمه ها را در اینجا چون همه قدر نیاز بود به تعداد 4 خیمه در این قسمت نصب کردن. باز جاهایی که مثلا خانه‌هایشان تخریب شده بعضیا در محوطه همو اولی یا در کنار اولی در همون قسمت ها نیاز است که باز خیمه را در اونجا داشته باشن. هستیم در گزارش با شما. در اینجا هم دیگه حتما کسی بوده؟ بله این داخل خانه. خب از کجا شروع کنیم و به هر طرفی که میریم در هر قریه که میریم، اما بیشتر هم گفتم زبانم یاری نمیکنه چه قسم گپ بزنم چه قسم موضوع رو به شما برسانم. هر طرفش جگرخونی است. هر طرف که میریم گپ میزنیم نگران میشیم، ناراحت میشیم، ولی باز یک گپ که به یاد ما میاد ای که پروردگار ما را هست کرده همون است میکنه. بله. نامش حسیب جان است. حسیب جان، شب که زلزله شد خودت اینجا بودی؟ بله خودم اینجا بودم. یعنی منزل 2 خواب بودیم، تقریبا 1 شب بود دیگه. یک قسم یک حالتی شد که اصلا از گفتن نیست دیگه. یک دفعه که بیدار شدیم ما گفتم که هیچ چیز آباد نمونده، کلا نه خانه مان نه دیگه. تنها خواب بودی؟ بله. در پایین دیگه کسا بود، خودم در منزل بالا تنها بودم. میخواستم از پنجره خود بیرون بندازم که شیشه آمد دست مرا زد، کلا پاره کردگی هستی. یعنی به حد تکان زلزله زیاد بود که تصمیم گرفتی که از 2 منزل خود پایین بندازم. ما گفتم اصلا هیچ چیز آباد نماند دیگه. یعنی به فکر از این نشدی که خود دیگه حال خب بازوجه کو که فکر یعنی ما میگان وقت چیزای پرسان میکنم که خودم این نمیفهمم. مگر گپی است که اگر زلزله
کار نمیکرد خو از 2 منزل خودم انداختی خو بازم هیچ چاره دیگه نبود دیگه. از راه چرا نامدی؟ از راه اصلا ما گفتم هیچ چیز آبان نما کلان رفت دیگه هیچ چیز. خو یک دفعه‌ای که تکان دیدی یعنی گفتی کل چیز نیست دیگه مام خدا پرت. از قد نزدیک بود که خودم از ترس جان از دست بدم. سخت است نه یگان وقت میگن جایی که میباشین مثلا استراحت میکنین یا بود باش میکنین حداقل 1 نفر 2 نفر در این طرف تان باشه. اما خانه است دیگه یگان وقت آدم تنها میباشه یک بعضی کسا نمیباشه یا یگان جای میرن. خب یعنی در کل اصل گپ در است که در هر اتفاق به همین خاطر میگن که 1 نفر باید باشه. نه 2 نفر که آدم باشه باز اگه یکی فکرش کار نکنه فکر دیگه کار میکنه. حزیب جان دستک تم آگار شد دمی زلزله آگار شد. دمی زلزله میخواستم گفتم از پنجره خدا پایین بندازم پیش آمد یک دفعه سرم زد که اصلا یک قسم زیاد خونم ضایع کردیم. چی شده؟ دستک گوشتش پاره شده تو استخوان چی رقم خدا کنه که قابل تشویش نباشه. نمیتو شیشه آمد کلان پوست گرفته برده بود دیگه. بله ما اینجا شفاخانه رفتیم راستش که زیاد قابل تشویش هم بود. زیاد خونم مصرف ضایع کردیم. خب یا خیر باشه. در اینجا کی بود از فامیل در اینجا کسی بود که به این رقم شده؟ فامیل خواب بود دیگه اینجا این خونه اینجا. تو بیا کمک بیشتر بریم. خب اینا ما ایران میمونم که چی پرسان بکنم به خاطر از اینکه اینی وضعیت که میبینم باز میگم که در اینجا که اگر من میبودم شاید ما یخی از بین میرفتم از یام که از یاتر سر ما فشار میامد یا کدام جای مگار میشد یا مفتادم یعنی در کل که میبینه آدم یک رقم ایران میمانه. راست میگم. خب کسی خوگار نشده اینجا؟ نه فضل خدا من یک زخمی خودم هستم دیگه اون خداوند فضل کرد که زلزله ماند دیگه اگر نمیمون دیگه اصلا کس زنده نمیمون. به شک. تا به حال حسیب جان چی کمکای شده برتان در اینجا؟ تا به حال کمک خاصی هم نشده فقط از طرف سرمیاش یک کمی یک چند تا خیمه و همین تو چیزا برای ما آمده دیگه تو کمکی چین برای ما شدگی نیست. خب مواد غذایی اینا کمک نه اصلا مواد غذایی برای ما نرسیده تا حالا. خب ان شاء الله که هم برسه بنیاد خیریه بیاد در چند ولسوالی که من شاهد بودم مواد غذایی کمک کرد برای کسایی که متضرر شدن در پالیش خیمه توزیع کرده. امروز هم قسمی که در گزارش دیدن وطندارای ما به تعداد 100 خیمه را در این قریه قرار است توزیع بکنه. ان شاء الله او هم بر شما میرسه. بخیر باش. بسیار زیاد تشکر حسیب جان. چیزی که رضای الله بوده شفا عاجل برات میخوایم. خیر عزیز برادر. بسیار زیاد گفتنی ما همی است که همین کمکایی که میآید به کسایی برسه که واقعا ضرر دیدگی هستند. بعضی جایا رو که ما میبینیم کمک‌ها به کسایی رسیدگی است که واقعا اونقدر ضرر جدی دیدگی نیستند. کسایی که خانه‌شان کلا تخریب شدگی است با او میبینیم که اصلا کمک رسیدگی نیست. مقصد کسایی که کمک میکنه خودشان همون تو چی برسونن که به کسایی که نیاز دارن کمک‌ها به ما برسن. تشکر حسیب جان. بخیر باشی. خداوند کمت نکنه. بخیر باشی. گذر حاجی کریم است. درست. بخیر باشی. بخیر باشی. سلام علیکم. مهربانی. اینجا بسیار زیاد تخریب شده ها؟ بله این مهربانی. بیاین شما بیاین. خب بیاین در پلوه که ما بیاین. همین یک چیزی هست میگن خداوند هیچ کس را بی خانه و بی کاشانه نسازه. بله. بسیار زیاد سخت است. اول به من نامتان بگوین کاکایم. نام من بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و طرفای قیش مسلمان‌ها که میبینه قیش قوم خودتون. موسی فضا برادر اولادای با اسم گلابدین شمسی دیل است. گذری مولا سعدی ولسوالی خلم ولایت سمنگان. گاهی وقت اما اصول کارم نمیتونم مراحت بکنم
عاطفه چیزی است که انسان به هر حال شبی که زلزله شد خدا کنه به خیر گذاشته باشه همینجا بودین بله میشه کمی قصه کنیم باش یک بود یک و پنج بود یک و دو بود دقیق گفته ساعتش نمیتونم در این اتاق زیر ما که اشتکایم 8 نفر اونجا خواب بودیم هر روز ما بالا که یک اشتکه که 12 سال اونجا خواب بود شاورش لیب سرک انار فروشی میکرد شاورش لیب سرک انار فروشی میکرد یک ساعت سه دو ساعت سیر انار خوردی و کلان از باغا میخریدیم میماندیم در خانه بعد میبردیم سرک سودا میکردیم فایدهش روزگاری ما رو میبردیم باقی ماندیش مردم پولیش میدادیم شاوریش همون شب مزار بود سنله سرک بود انار فروشی خودمون داخل خانه بودیم مراسم اونجا بود یک یا کم یا تا بالا زلزله بسیار شدت شد او چه از خوابم خیستم نمیفهمیدم ما چه اسنایی دم چی رقم برآمدیم چی گپ شد فکر میکنین که یعنی جاگی پایتون من رسیدم اینجا تشنا بود بالاش دالزک بود چیزای عروسی ما اینجا بود عروسی من بالا خانه خواب بود وقتی که من برآمدم یخش اومد دستری من زد فعلا خودی منم زخمی هستم فعلا خودی منم زخمی هستم 15 کوک زد سر تشکر 15 کوک سری من خورده عروسی ما بیچاره میبرم دالزک میداره مادر میگه برای اینکه اشتکار گرفته برای اینکه زلزله شد تا که مادرش میخزه ما گواره میگه مشتاق داخل گواره بود گواره آواز میکنیم میمونه بیرون میبره همینجا که 2 منزل چاپه میشه بیچاره همینجا شهید میشه اولادای ما که مادرش کلش همینجا زیره که خاک بود یک جای بود بس خلاص سلامت عرض تسلیت خداوند مغفرت کنه سلامت چیزی که رضای الله بوده تشکر زنده باشید باور بکنین ما گفتم اگر کار یک کسی باشه آدم بره همراهش جنگ کنه کل ما شما دیگه چاره نیست هیچ امکان نیست خودی ما هم که میگرفت ما آمده بودیم عروستان شهید شد اولادی بود دختر بود اون رقم ما خدا بند پیدا که دیگه نمیتونه نفری بود که پای وقت باز با خدا خدمتگار بود دم داخلی و عروس بود خدمتی ما کرد از اولاد دم پیش بود هر لحظه که وسایل خانه رو میبینیم تلویزیون ما میبینیم کاوش رو میبینیم لباسش رو میبینیم وسایل خانه رو میبینیم ظرفش رو میبینیم اگر در خانه بشینیم فکر میکنیم که مثلا روز ما چای ما رو میبینه 4 روز است که مسئول میگیم شما سم میگین در پشت کوی یک اورک از دمچه خواب است نه زندگی مانده نه فرش مانده نه ظرف مانده هیچ چیزی خدای دم نمانده توانی جورگیری هم بوده که ما نداریم خب این خداوند که کلش یکسان هم میکرد مگه می دخترین باره نمیگرفت ولی گفت رضای الله است چیزی گفته نمیتونه قربان هر خط رشک شد در غمتان شریک است تشکر باید همه مسلمان در غم شریک است کسی که کلمه الحمدلله را میخوانه کسی که لا اله را میخوانه کسی که مسلمان است الحمدلله از دل مسلمان خبردار است کسی که اولاد داره زن داره زندگی داره از دلش میفهمه یه خانه و ایران اینا خداوند در هیچ مسلمان نشان نده آمین آمین کل ما فامیل دار هستیم اولاد دار هستیم میفهمیم که فامیل چقدر شیرین است چقدر نزدیک است چقدر یه لحظه اگه خانه به دخانت نبیه میگه چی شد یک شو دخانه اگه زنی ما شما نباشه فامیلی ما شما نباشه فکر میکنی که دم بس هستی صبح که در وظیفه میبری بیگه که در وظیفه دخانت می مادر اولادا فلانی چی شد میگه که نباشه زهرت کارت میگفت امو رقم است شکر 10 تا اولاد دارم شکر 9 تا 8 تا بچه یکی دختر یک دقیقه نمی زارم میگفت اینا خداوند که گفته خداوند صبرش میده به شک یک خار در پای اولاد آدم بخره آدم دیدن نمیتونه باز هیچی که یک دفعی از این دنیا برای بسیار سخت است یک نفر پای من قطع کنه دقیقه میش نیست میگم پای اولاد من یک سوزن نخله پدر و مادر نمیخواد آزادیش هست یک دین روز همینجا اشتکای محمد از مور همینجا یک لیوازای جمع کرد 1 ساعت مکمل همینجا گریان میکنه شتکاش جمع میکنه مکمل در کارتان کلیت کلا مونده است چی کنم اون چیزی اونم چیزی اونیش به غردی من نمیخوره
خودش میشد. به هر صورت تا به حال چی کمک شده چی نشده، حالا خب چیزی که از طرف پروردگار بود شد. چقدر کمک شده برتان؟ چی باید کمک شود؟ بگوین که حالا وطندارا، تجارا، نهادهای خیریه دست به دست هم بدن که بالاخره یک چیزی شود برای خانه و کاشانه که پس به زندگی عادیتان بر بگردید. تمام دینار هم که تجارا دولت دما بده بدون شک جای گرفته نمیتونه، ولی به خاطر از اینکه گفتی 10 تا اولاد دارم بازم شکر الله است که دولت کیما است، دولت مهربان است، دولت شکر مسلمان است. امارت اسلامی پشت خانه مردم میگرده، خدمت میکنه، تجارا میکنه. همین دولت هم خاری این چیزا ببخشید گفتن نمیتونم اسمش یادم نیست. همین بنیاد خیریه بیات. بنیاد خیریه می چیزا یکم بیش کردن و یک دو دانه خیمه آوردن. اون خیمه به درد ما نمیخوره. یک بوجی برنج به درد ما نمیخوره، یک قدی روغن به درد ما نمیخوره، یک بوجی زغال به درد ما نمیخوره. به خاطری که درد ما کلان است. میفهم دقیق. خانه شما گفتن نمیتونم که کبر نمیکنم، بازم شکر هزار به شکر که یک نخود بیتن 100 نخود میشه. خیر ببینی قربان احساست. تعمیر مواد میشه، زندگی من اصلی برمیگرده. ولی جای انسان ها بدون شک هیچ چیز گرفته نمیتونه. بازم ختم قرآن میکنم، به نامش در باش دمون میرسه. این فرش، این ظرف، این لباس، این توشک دم هیچ چیزی به کار نیست. تیر میشه. یک بوجی زغال میگیرم و دو اتاق میشم فلاشبت میگیرم، کارم تیر میشه. مگر من تو اینی زندگی رو جور کردن نمیتونم. کاش میفهم. اینی زندگی رو کی کنه؟ حاجی صاحب کنه، تجارا کنه، دولت کنه. کسی که مسلمان است، عادل مسلمان ایوب شهرت این وقت بالا کنه. اگه این 2 ماه پس بالا کنه هیچ به درد من نمیخوره. 1 سال پس بالا کنه هیچ به درد من. دم 1 سال بعد 1 روپیه به کار نیست. عروستان که فوت کرد چند تا اولاد؟ 4 تا ماه نواسط؟ بود. 4 ماه حامله بود. دم عروسیش میشه. در میگیرم. لباساش، پرداش، کلیش اون کاندی بردی. دم عروسیش میشه. یک عروس اگه تنگی جور کنی 10 لک دم افغانی 10 لک کم خرج نمیشه. دقیقه میشم برابر سوزن نیست. مگم خداوند همین نمیگفت عالم گرفت جنت ها نصیب جای خود رفته جنت بشه. تازه عروسی کرده. دم میشه 4 ماه ما میدم. تنها به خاطر این زندگی رو ما جور کردن نمیتونیم. هیچ کار مشکل داون نداریم. هیچ. روزیش هم میقوزه، ساعتش هم میقوزه، وقت هم میقوزه. کسی 1 ثانیه اینا پس پیش کردن نمیتونه دیگه. گفتم که تمامش اوار میشد، میرفتم در سری مکتب خیمه میزدم، مگم همین کار نمیشد. شد دیگه، قسمت بود. خیر باشه، خداوند مغفرت کنه. الهی آمین. جانتان نصیب. عجب خانمه. بله. عجب عروسه که در او وضعیت ملا بود. واجی ملا بود. و خب یگانه کاری که باید شود وطندارا کمک کنن که خانه و کاشانه بالاخره یک چیز شود که پس حداقل همینجا یک زندگی عادی. ولی این خیمه و این روغن و این برنج اینا برای فعلا است، او چیزا برای فعلا است، ولی برای بعدنش میگم که باید شود. کمکش بگه یک مسلمان یا ما یک مسلمان دیگر خانهش که چپه شده خسارت دیده تا اونا کمک تو بگی کاری زمستانی پیش آمدم زمستان پشتگاه شیر خوره 5 ساله 4 ساله 3 ساله اینو دادری کی بوده ده 50,000 و 40,000 شب واجد به هیچ کس نیست. یک قرض قبوله که یارو رفقا میته که جور کنیم مگم دردش کلان است. عروس که فقط کرد اینا بچه تا این دکان بود بله این با این شاورش خالی مامه خوب هستی؟ صحت خوب است؟ عرض تسلیت در غمتان شریک هستیم. بیا از این خانمت یک چند کلمه بگو. بعضی کسایی که میبینم دمی خانه ها یگان جار و جنجال است، یگان پیشانی ترشیست، در خانه کم و بیش میشه. بیا خودت بگو از خانمت که به او شکل از این دنیا رفت و از خودت بشنیم. کسی بود که 8 سال منتظر شدم. از صدق دل میگم تاق بود دیگه رقم پیدا نمیشد. 5 وقت نماز روزه قرآن شریف
مهربان، همه حسابش هیچ چیز کم بود نبود. یک نفر که 8 سال منتظر باشی تا ما حدیث بیتی چی میشی؟ یک چند تا تصویر ببینیم. هست. خوب است، بخیر است، جانک جور است، همگی خوب است، بخیر هستی. باش خوش آمدید. قربان سرت شم، با عزت باشی، خدا کمت نکنه. همراه وحید جان قصه کردیم. اونمو قسام چند رقم است نه؟ بله. یک قصه است که بسیار خوشایند است. بله. یک قصه است که بسیار ناراحت دردناک است. بله. اما خدا کنه بخیر گذاشته باشه. سلامت باشین. خدا را شکر بخیر گذشت. اما بسیار خطرناک بود. خطرناک بود. بله. خودت بودی اینجا؟ بله. 4 نفر فامیل ما دمی منزل دو خو بود که ما خانه تان پیش است؟ نه. خب این منزل دو بود. خب خیلی میریم اون طرف میریم. درست. امی موترک هم از خودت است؟ موترک هم از خود. خب موتر خیلی نزدیک طرف جور معلوم میشه. نه خریدی؟ بله. نه یک 4-5 روز میشده بود. آن یک عقبش مایده شده و پیشش مایده شده با زیر نه. استاد. خب در پیش دروازه بود. پیش دروازه بود. بله. در پیش دروازه بود مگر آن اینا که میبینیم میگم چیز نماند. کاملا از بین رفته دیگه میسش. خب این نو موتر بخری زلزله شو اینی رقم شد. کس چی میفهمه نه؟ کس از چیز خبر نیست. از 10 ثانیه و 1 ثانیه 10 ثانیه یعنی بعد معلوم نیست که چه اتفاق خبر نیست. نه کس خبر باشه که زیر میموندی. از همون خاطر میگن که قدر یکی دیگه ما را باید بدانیم نه؟ یکی دیگه ما را دوست داشته باشیم. بله. به خاطر که 1 ثانیه بعد یا 10 ثانیه بعد که زندگی معلوم نیست که ما باید قدر یکی دیگر را بدانیم، در خانه هم دیگر رفت آمد کنیم، از کینه و از کدورت باید دور باشیم. که این تو گپا میشه این تو به گپا بارگی میشه آدم به میره. یکی ضرورت میباشه دیگه میباشه کلگی بعد دست هم داده یکی را از یک جای نجات بده. بیا که بریم ببینیم که چقدر خساره‌مند شدین شما. خساره‌مند خود زیاد شدیم دیگه. این خانه که ما بود که دارای 5 اتاق بود. 2 آشپزخانه بود. خب 5 اتاق 2 آشپزخانه. اوه یه چیز نمونده او بدر. اینمی 2 منزل بود که یک منزلش تقریبا کلش همونجا 7 دیده بود. یک بیادرم در اون زیر خانه مونده بود. اونجا تقریبا هیچ درکش نبود که صدایش می آمد و 5 صدا میکردم. یک صدا به دلپوری ما میگفت و دانش پود میگرفت که باش خاک در گلونش نره که از گپ زدن نمانم دیگه. مادرم در سر زینه مانده بود که چوب و دستک و سنگ و قلوخ و کل چیز در سرش بود که فعلا تحت مراقبت های جدی است. زخمی شده؟ بله. 2 دانه بیادرم زخمی است، 1 دانه مادرم است زخمی است که یک بیادرم از پایایش چوب گرفته بود راه رفته نمیتونه دیگه. فعلا تحت تداوی است. بیادرت چقدر وقت مانده بود اینجا زیر؟ تقریبا از 1 شب که زلزله شد فکر 3 بجه شب ما را زیر خاک به کمک همی دوستا جوانا هموطنای خود همی خیش قوم خود این از داخل بیرون کردیم. اینجا مانده بود. تقریبا این موقعیت بود. 3 ساعت ماند. 2 ساعت فکر. 2 ساعت ماند. این خداوند نگاهش کرد. خداوند نگاهش کرد. 1000 بار شکر است. باز چطور کشیدنش کت همسایه؟ 2 نفر بودیم اول. ما و بیادر خوردم بود. هر چیز زور زدیم کشیدن نتونستیم. باز برآمدم بالا مردم ها را صدا کردم و مردم کمک کنین که بیادرم زیر خاک مونده. باز خداوند خیر بده زینه را ماندن آمدن که ما کمک کردن. اول مادر من نجات دادیم بعد از او بیادر من نجات دادیم. شکر کلگی نجات پیدا شکر فضل خدا. شکر میکشم. همین که
زنده هستن. 1000 بار اینمی فقط که می گفتی زیرت 2 ساعت اینجا مانده بود، ما گفتم همین متوجه بودم که نگویی که خدای ناخواسته کدام گپ شده که شکر همت نشد زنده است که زنده است. شکر 1000 بار. این فقط همین دلم دک دک میکرد که نگویی که خدای ناخواسته. نه فضل خدا جور است. شکر که جور است. خداوند کل تا عمر دراز نصیب بکنه. الهی آمین. چیزی که رضای الله بوده. وای جان یک چیزی را پیشتر خودت گفتی که من اینجا نبودم، تازه آمدم. بله من تازه آمدم از کابل، خانه ما در کابل بود. خب کجای کابل میشیشتی؟ کابل سر کوتل خیرخانه میشیشتم. خب چقدر وقت؟ تقریبا 3 سال کابل بودم. چطور با تصمیم گرفتی که بیایی مثلا ولسوالی خلم سمنگان زندگی کنی؟ یک پروژه دولتی بود، با مو اساس مو پروژه که آمدیم اینجا مدیریتش پیش می بردم. باز با مو اساس آمدیم کوچ و بارم تصمیم گرفتی بیاری؟ بله در خانه خودم بیایم، هم پیش مادر خود بیایم. خانه اصلی اینجا بود؟ بله اوجم در یک کاروبار رفته بودیم، پس این کاروبار دیگه مقتی بودی در اوجا؟ بله یعنی سعی کو نبی یک کار واسطه شوه که تو اینجا بیایی زلزله شوه، یعنی خسارت. اگر ما نمونی بودیم خدای ناخواسته دیگه اونو فکر کو کی من نجاتش کی نجات میداد و بودن خودت هم یک خیری بوده که بیادرت نجات. بله 1000 بار شکر است که نمیجا بودیم. به شک در هر کار میگن یک گپی هست، یک خیری هست. اگه خسارتمند شدی میشه نجات خدا دی؟ 100%. اگر نمی بودی گفتی تو کی نجات شد. چقدر خسارتمند شده باشی وای جان؟ خسارتمند تقریبا دیگه خودت میفهمی که اینمی این چیزای خوب به درد نمیخوره. خب مجبور هستی که ایره از تده و بکشی دیگه تا که ایره آباد کنی. شاید یک 15 لک 18 لک یا 20 لک در نظر گرفته شود که مثلا پسیر جور کنی. بله حالی که 15 لک 18 لک از کجا میشه دیگه؟ اینجا است که من سر تجارای ما صدا میکنم، سر بنیادهای خیریه صدا میکنم. بله. که اینمی وقتش است که وطندارای ما را کمک بکنیم و به اینمی خاطر آمدیم که وای جان صدایتان مردم بشنوه. زنده باشین، تشکر، خوش آمدین به وطن ما، به خانه ما. با عزت باشی. درست است که از ما چیز ساخته نیست ولی حداقل میتونم صدایت برسانم. اینمی قدمایتان ببخشین که تا اینجا آمدین. وظیفه ماست زنده باشین. یعنی ما تا که یک حادثه سر ما بیای خب حتما از یک ولایت 1-4 نفر کمیای پیش ما میاد. خدا این وضعیت سر هیچ مسلمان نبیاره، همیشه خوشی و آرامی نصیبش کنه. با عزت باشی. وای جان تابال چیزی کمک شده برتون نشده؟ تابال حفیظ جان قند از زمین دولت، از زمین جمعیت لال احمر افغانی یک خیمه برادرم گرفته که یک 10 تا کمپل دیگه، یک 2 دان بشکه از یک مواد اولیه است، یک همون قسم ما دیگه. تابال فعلا کمکم به ما نرسید. کمک اولیه دیگه ما مثلا کسی که مشقاب و ظرف و این چیزا مثل که مثلا مواد غذایی کمک کردن، نهادهای خیریه نه تا با اون تو هنوز خود اینجا نشده. ما گزارش تهیه کردم که بنیاد خیریه باید در جای مختلف ولسوالی مواد غذایی توزیع کردن، امروز هم اینجا خیمه توزیع میکنن. خب من تا گپی است که این کمک های اولیه است. این حالا بعداً باید تصمیم بگیرن که از این کرده کارهای کلان شود، کمک های درست شود که دقیقا شما پس زندگی زمستان نزدیک است که در خانه مردم به سر میبرن. مشکل دمیجه خیر باشه وای جان. فقط اگه ما چیزی پرسان نتونستیم یا یادم رفت یا فکرم نشده، اینمی کمره است، اینمی یک وسیله میشه که مردم صدایت بشنوه. بگو وای جان چیزی میفهم. کل مقاما باید ایره جدی کمک بگیرن در نظر که سرمای زمستان نزدیک است، که از ایره به زودی همی خانه و جای بس خود سرپناه بسازیم تا از زمستان نجات پیدا کنیم. قربان سرت که در زمستان خانه‌هایتان گرم باشه ولی کاملا تخریب شده. می دو بالای منزل بالا خو هیچ نیست. اون قسمت کف خانه خو هیچ نیست. مکمل چپه اینمی سر بیادرم. شکر که زنده است. شکر که زنده است. قربان سرت شم. خیر سلامتشان میخوایم. شمایتان ببخشید که تا اینجا زحمت کشیدی آمدی، احوال ما را گرفته، ما غریبا را احوال ما را گرفته، صدای ما را به گوش‌های نهادهای امنیتی میرسانید. با عزت باشی. اینمی ما شما کل ما یکیستیم، باید یکی به دیگه خود رسیدگی بکنیم. همچنان. با عزت باشی. بسیار زیاد تشکر. قربان سرت. بخیر باشی.
پیشتر هم اینجا قسم میکردیم که تو جانم که تو کاکایم گفتیم یک چیزی با نمیشه که آدم در یک جای میه یا به دانه آدم کش میکنه. هر چیز با ایرادی خداست. اما ترس اما ترس خیر ببینی. گزارش ما وقتش تمام است. ما باید خداحافظی بکنم. در این گزارش ما بسیار زیاد معذرت میخوایم. گاهی وقت اصول مراعات نمیشه، گاهی وقت ما توان گپ زدن نمی باشد، چون عاطفه چیزی است که یک دفعه که ما تو بسیار زور شد سر آدم جگر خون میشه، فشار میه سر آدم دیگه نمیتونه که یک وطندارش عشق بریزه، بدون شک هر قدر آدم خود کنترل میکنه بازم نمیشه. کمی و کاسیر و بزرگواریتان ببخشین. آمدن ما در تهیه چنین گزارش ها ای است که ببینیم بر مردم ما چقدر کمک میشه، چقدر باید کمک شوه. کمک های اولیه خود درست باید دیگه هم فکر شوند، تصمیم بگیرن که فکر شوه و تصمیم بگیرن که کمک بکنن وطندارای ما را. هر کس خانهش به طور کامل اگر تخریب نشده کم شده بر از اونا هم کمک بکنن. کسایی که خانهایشان مکمل تخریب شده به اونا کمک شود تا اینکه یک چیز بر سر بر خانه را جور بکنن که به زندگی عادیشان بر بگردن. زمستان هم نزدیک است، مشکلات هم زیاد است و دیگه هدف ما آمدن به خاطر تهیه گزارشایی است که یک قسم گزارش ها ای که ما مثلا حداقل بتونیم صدایشان شویم، حداقل بتونیم صدای وطندارای ما را برسانیم به گوش 4 تا مسئول و 4 نفری که توان کمک دارد، تجارای ما. و ما یک تشکری خاص میکنم از بنیاد خیریه بیاد که دکتر صاحب احسان الله بیاد در رأس بنیاد قرار داره که همیشه کوشش کردن مردم خود کمک بکنن. و در پهلوی از تمام نهادهای خیریه و تجارای ما تشکری میکنم که کوچکترین کمک هم کردن و از این بعد هم مردم ما را فراموش نکنن، بخصوص کسایی که در این زلزله اخیر متضرر شدن. بسیار زیاد تشکر از کلتان، چیزی که رضای الله بوده. توکل کل ما و شما با پروردگار با اینجا. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. قربان سرت. کاکایم هم پیشتر گفتم من کابل بودم. کجای کابل بودی کاکا؟ خودم این قبرستانی که مچ پیچرش هست مکران کنه. خب در مکریان کنه بودی؟ بله. در پیش مسجد بودم. خب اونجا چی میکردی؟ همونجا خانه داماد رفتم. خب خانه داماد؟ بله. خیشه و زلزله همونجا بود؟ همین زلزله همونجا بود. پگایش حرکت کرد. باز چی گفتن که زلزله کجا شده؟ زلزله با گفتن تنگی تاشخان زلزله شروع شده گفتن. نه خبر شدی که در قریه تان زلزله شده؟ بله حرکت کردن دیگه گفتم به که وقت رو خدا نکنه چیزی نشد. یک زنگ منگ میزدی تا حرکت کرد؟ موبایلم سوختن در جو مثلا. سوخته. سیم کارت برای سوختم. حال کدام تلفن دیگه نبود زنگ؟ بله بخور. کاش که اونجا ما را پیدا میکردی یک زنگ خمیز. اسمی خودتان؟ حفیظ خواه. اونجا کم پرسان هم میکردی یک بالاخره پیدای ما میکردی. از این قبرستانی بالاست پایان. شما خون شما خیر باشه. به هر صورت بسیار زیاد تشکر. قربان سر دست شما کسی آوار نشده. بخیر گذشت. خوش. مثلا خونه آوار شده بود. دیگه کسی فلخات چیزی نبود من. خونه یک زمین آوار شد هیچ نمونده گویم که خانه بنده. خیر باشه. خیر خودت هم در مکریان بود. بله در کابل بود. بله. خیر باشه. خساره مالی میشه یک چیز جانی نباشه. بله جانی شکر فضل جانی مثلا خساره است دیگه. برای شکر. بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر که همین خساره جانی نیز مالی را خیر. بسیار تشکر. با امان خدا از کلتان. ما هم رفتم. خدا نگهدار. بخیر باشه. با امان خدا. خانه‌تان آمد که همدردی میکنه، برسان میکنه خانه‌تان شما. این یک مصیبتی است که تنها اینجا نیست. سر تا سر افغانستان است. امر خداست. بدون از امر خدا هیچ گپی نیست. خانه شما ما وقت یک آمدن امروز ما صحبت شدیم. با امان خدا. بخیر باشه. گزارش ما در اینجا به پایان میرسه. بازم میگم کمی و کاسیر و بزرگواریتان ببخشید. تا گزارش بعدی خداوند یار و نگهدار همه ما شما.